حکم زندان 15 نفر از محکومان بهایی در شیراز کاهش یافته است. به گفته گیتی پورفاضل، وکیل مدافع این گروه از بهاییان به بخش فارسی صدای آمریکا، حکم دادگاه اولیه که بر اساس پرونده سال 1389 صادر شده بود، در دادگاه تجدید نظر در مورد هر 15 نفر از 20 ماه به 10 ماه زندان تقلیل یافت. وکالت 15 تن از بهائیان شیراز رو به عهده داشتم. البته از سال 89 که تا سال 94 طول کشیده. مرحله اولی که حکم دادن از محکومین ردیف 1 تا 4 رو 20 ماه بهشون زندانی داده بودن و به ترتیب تا 15 نفر بقیه هر کدوم رو به نسبت سهمی که در اتهام داشتن براشون مجازات تعیین کردن. تقاضا کردم که بره برای مرحله تجدید نظر، که رفته مرحله تجدید نظر و در اونجا خوشبختانه حکمی که صادر شده هر 15 نفر رو که مجازاتی که براشون تعیین کرده بودن نصف شده در واقع، یعنی 20 ماه تبدیل شده به 10 ماه. پیشتر در روز یک شنبه 24 آبان ماه سخنگوی جامعه بهائیان از بازداشت دست کم 15 تن از بهائیان ایران در شهرهای تهران، اصفهان و مشهد توسط نیروهای امنیتی و به اتهامی نامشخص خبر داده بود. گیتی پورفاضل در ارتباط با پرونده سراج الدین میردامادی هم دیگر موکل خود میگوید که وضعیت جسمانی موکلش به دلیل وجود ترکش هایی که از زمان جنگ ایران و عراق در بدنش باقی مانده به شدت نامناسب است. در مورد آقای میردامادی که باز من وکالت ایشون رو به عهده داشتم از چند سال پیش، ایشون ترکش هایی در بدنشون دارن که مربوط به زمانی است که در جنگ ایران و عراق شرکت کرده بودن. یکی از ترکش ها در ناحیه گردنشون بود که دکتر توصیه کرده بود که حتما باید جراحی بشه و در بیاد. اردیبهشت ماه همین سال 94 این عمل انجام رو شد و روشون شد و در آوردن. اما در حال حاضر چند تا ترکش هست در پاشون و دستشون، منتها پای راستشون رو حتما دکتر توصیه کرده باید عمل بشه این ترکش ها در بیاد، برای اینکه راه رفتن رو براشون مشکل کرده و به خصوص یکی از ترکش ها باعث شده که تاندون پا چشیدگی پیدا بکنه و واقعا راه رفتن براشون مشکل باشه و حالت پیچخوردگی پا پیدا میکنه و زمین میخورن. قرار هستش که عمل جراحی بشن، ولی چون ایشون تقاضا کرده که بدون دستبند و بدون لباس زندانی ها برده بشن به بیمارستان، تا امروز از دو ماه و نیم گذشته و هنوز ایشون رو زندان نبردن از زندان به بیمارستان. سراج الدین میردامادی فعال سیاسی و روزنامه‌نگار در اردیبهشت ماه سال گذشته و پس از بازگشت از محل سکونتش در فرانسه به ایران بازداشت شد و سپس به اتهام تبلیغ علیه نظام و اقدام علیه امنیت ملی به 6 سال زندان محکوم شد که حکم او در دادگاه تجدید نظر به 3 سال زندان کاهش پیدا کرد.